سوره مبارکه واقعه. دوستان عزیز، در این آیه مبارکه خداوند متعال قسم یاد میکند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، آیه 75 به بعد را ملاحظه بفرمایید. فلا اقسم بمواقع النجوم و انه لقسم لو تعلمون عظیم. فرمود که من خداوند متعال قسم یاد میکنم به مواقع النجوم، که لا از برای تأکید، لا یا لا زائده از برای ازدیاد در معنا. فلا اقسم بمواقع النجوم، قسم یاد میکنم به مواقع ستارگان و نجوم. و انه لقسم لو تعلمون عظیم، که این قسم خیلی قسم عظیمیه اگر شما بدانید، چون شما مرام خدا را از مواقع النجوم نمیدانید، لذا این قسم عظمت قسم را هم نمیدانید. فکر میکنید خداوند به این ستاره های ظاهری قسم خورده و بعدش هم گفته این قسم خیلی بزرگه. فلا و ربک لا یؤمنون، اونجا که گفت قسم به خود یاد کرد، نگفت این قسم قسم عظیمه، اما اینجا گفت قسم قسم عظیمه. پس در اینجا چه اسراری هست؟ حالا اون بماند در جای خودش که خدا اگر توفیق بدهد یک وقتی تأمل بکنیم. فلا اقسم بمواقع النجوم و انه لقسم لو تعلمون عظیم. خودش فرمود من قسم یاد کردم. خدا نیاز به قسم نداره، پروردگار عالم نیاز به سوگند یاد کردن یاد نداره. کسی که شک بکند که خدا راست گفته یا دروغ، اصلا کافر، از دین خارجه. خداوند متعال هر کلامش درسته، صادقه، گرچه باز این فقط بر مبنای شیعه اثنا عشریه و بر مبنای عدلیه درسته، چون ما قائل به حسن قبح عقلی هستیم. بنا بر مبنای باطل جماعت اشعریه، اینها بله هر نوع کذب، هر نوع دروغ به خدا و برای خداوند متعال جایزه و هیچ اشکالی ندارن. مبنای 99% امروز جماعت بکریه، گرچه عوامشان این را نمیدانند. عوامشان اگر به عوامشان این حرف را بگیم که مبنای شما عقیده شما اینه، اونا میگن نه عقیده ما نیست، چون خودشان اطلاع ندارن از کتب خود. اما علمایشان میدانند که من چی میگویم. اونانی که اهل علم هستن، اهل تحقیق هستن، علمای معظم میدانند که من چه عرض میکنم. کسی که منکر قبح، حسن قبح عقلی باشد، میداند که طبق مبنای جماعت اشاعره خدا اگر دروغ بگد، خدا اگر ظلم بکند، خدا اگر ابلیس را در فردوس اعلا ببرد، پیغمبر خاتم الانبیا را در تابوت در جهنم الیاذ بالله عذاب بکند، بازم هیچ اشکالی ندارد. خداوند متعال به تمام وعده های خدا روز قیامت اعلان بکند که همه وعده های من دروغ بود. برای اهل تقوا جهنم، برای اونایی که در دنیا بیشتر از همه لواط کردن، زنا کردن، اونها را بهشت میبرم. مبنای اشعریه 99% جماعت مخالفین امروز در عالم این، اگرچه خودشان نمیدانن، اما این مطالب در کتاب‌های اینا زیاده که اگر خدا این کار را انجام بده، تمام اهل نماز، اهل تقوا، اهل روزه را به جهنم ببره، عذاب بکنه، و هر کی لواط باز بود، شرابخوار بود، بله قمار باز بود، ظالم بود، آدم کش بود، اونها را در فردوس اعلا ببره، هیچ اشکالی ندارد. خدا میتونه این کار را بکنه. ما هستیم که قائل هستیم که نه، قبح بر خداوند متعال، زشتی بر خداوند متعال راه ندارد و محاله که خداوند متعال این چنین کاری را انجام بدهد. خب پروردگار عالم قسم یاد میکند که و خدا نیاز به قسم خوردن ندارد و خداوند متعال صادق القول. اما برای تأکید مطلب که مطلب را خوب متوجه بشوید، فرمود فلا اقسم بمواقع النجوم و انه لقسم لو تعلمون عظیم.